سلام به همه رفقا، به چنل گردشیار خوش اومدید. امروز با هم اومدیم تو خیابون کمران مشهد یه چرخی با هم بزنیم. فقط قبلش پستای ما لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و این چنل رو به دوستاتون معرفی کنید. معرفی شما باعث انگیزه بیشتر ما تو مسیری که شروع کردیم میشه. خیابون کمران مشهد تو منطقه 8 مشهد قرار داره و یکی از خیابون‌های قدیمی مشهد هست. این خیابون مرکز خرید و فروش تجهیزات پزشکی مشهد هستش و از خیابون‌های سراب، صناباد و جنت عبور میکنه و به معابر مهمی مثل خیابون دانشگاه، بلوار مدرس، خیابون سعدی، خیابون ابن سینا، خیابون صناباد، گلستان غربی و شرقی و خیابون پاسداران عبور میکنه و متصل هستش. این خیابون تقریبا میشه بگم که توی طرح ترافیک نیستش، توی طرح ترافیک زوج و فرد. البته الان که کرونا هستش که طرح ترافیک زوج و فردی نیستش، ولی قبلش هم نبودش. و اماکن مهمی مثلا سینما قدس قدیم که تو خیابون پاسداران بود اونجا قرار داره، بیمارستان امام رضا، داروخانه مرکزی امام رضا، باغ ملی، پاساژهای مختلف، جمعه بازار کتاب، بوستان رازی و جاهای دیگه هم توی این خیابون هستش که همراه ما باشید تا با هم یک چرخی توی این خیابون بزنیم و از خیابون‌های مشهد لذت ببرید. فقط جایی تو مشهد مد نظر دارین که میخواین اون جاها رو ببینید توی کامنت ها با ما اعلام کنید تا حتما ویدیوشو برای شما بسازیم. همراه ما بمونید.